قتل و تجاوز به اسم خدا به کام اسلام. دوشنبه 11 خرداد با ما همراه باشید. درود و وقت بخیر خدمت همه مخاطبان شبکه 7. باعث افتخار منه، علی مهربانی، مجری این برنامه هستم و با سری دیگه از برنامه وطن مهمان خانه‌های شما هستیم. از دوشنبه ها تا در واقع روزهای پنجشنبه ساعت 10 شب برنامه وطن به صورت زنده به وقت ایران پخش میشه و به مسائل روز میپردازیم. مهمانان مختلفی داریم که حوزه تخصصیشون تو زمینه‌های متفاوتی است. من امشب خیلی خوشبختم و باعث افتخارمه که دو عزیز گرانقدر رو دارم. ابتدا دکتر هرمز شریعت عزیز و کشیش شهرام هادیان عزیز. برای اون دسته از عزیزانی که شاید آشنایی نداشته باشن، خب افرادی که داخل آمریکا هستن قطعا ایشونو میشناسن، اما برای مخاطبین ما داخل ایران، کشیش شهرام هادیان عزیز بنیانگذار خدمت حقیقت در محبت هستن، مینیستری حقیقت در محبت، و سابقه ایشون حالا من تو برنامه میپردازم، خیلی توضیح خواهیم داد، واضح‌تر بهش میپردازیم، اما ایشون سابقه پلیس بودن هم دارن تو ایالت واشنگتن که خیلی مرتبط هست با موضوعی که ما در نظر گرفتیم. کشیش شهرام عزیز خوش اومدید. دکتر هرمز خوش اومدید. خیلی ممنون. زنده باشید. خب برنامه‌ای که ما امشب می‌خوایم در موردش صحبت کنیم و با عزیزان داشته باشیم، بچه‌ها لطف کنن تصویر عزیزان هم داشته باشیم، ممنونم، اینه که صحبت‌هایی که داره انجام میشه و اتفاقاتی که داخل ایران رقم میخوره، ما وقتی بهش نگاه میکنیم یک سوال بزرگی میاره. همون جمله ابتدایی که من قبل از اینترو برنامه خدمتتون عنوان کردم، این حجم از خشم و نفرت، این حجم از سیاهی، این حجم از قتل و کشتار، آیا یک ایدئولوژی گروهی هستش یا نه ریشه‌ای فراتر داره؟ از یک در واقع ریشه‌ای نشأت میگیره که خیلی بزرگتر هستش و در شاخه‌ها و قالب‌های مختلف داره اجرا میشه در کشورهای مختلف، نه تنها ایران. حالا با عزیزانی که اینجا هستن بیشتر صحبت میکنیم، اما قبل از اینکه بخوایم اصلا وارد بحثمون بشیم و نقطه نظرات کشیش هرمز و کشیش شهرام عزیز رو داشته باشیم، برای اینکه بهتر بتونیم نشون بدیم اصلا موضوع چی هستش، ما امروز یه خبری رو کشیش هرمز داشتیم و کشیش شهرام عزیزی که با ما فعالیت داشتن، محمد نیکبخت. اگه عکسشون رو بچه‌ها داشته باشیم، بله ایشون محمد نیکبخت هستن که متاسفانه در بند و در زندان اصفهان هستن، توسط جمهوری اسلامی به اسارت گرفته شدن به همراه دو برادر خودشون که هادی نیکبخت و فضلالله، در واقع فضلالله نیکبخت. آقای محمد نیکبخت هنوز اصلا دادگاه براشون برگزار نشده، کشیش هرمز و کشیش هادیان، اما برای دو برادرشون حکم محاربه و اعدام صادر شده. هر سه، یعنی سه برادر در حبس هستن و برای این دو عزیز، هادی نیکبخت و فضلالله نیکبخت، حکم اعدام اومده. من خواستم این موضوع رو عنوان کنیم، صدای این خانواده باشیم، این عزیز باشیم، صدای خواهرشون باشیم که تو برنامه ما هم حضور داشتن، با خود شما کشیش هرمز صحبت کردن و دست کم نگیریم قدرت مدیا، قدرت خودمونو. آقای جمشید اسدی میگفتن قدرت در واقع بی قدرتانو. ماها شاید تک به تک قدرتی نداشته باشیم، اما با هم هستیم که صدای ما میتونه هر دیواری رو فرو بریزه. و از هر پلتفرمی که میتونید، از سوشال مدیایی که دارید استفاده میکنید، لطفاً صدای افرادی که در بند هستن و متاسفانه حکمای کورکورانه اعدام داره میاد، خدای دهه 60 آخوندا برگشته و میخوان
با این ترسی که به جون مردم بندازن جلوگیری کنن از تظاهرات و در واقع میدونیم خیلی دور نیستش مردم دوباره به خیابان خواهند آمد. این موضوعی بود که من میخواستم عنوان کنم. یه توییت هم من الان دست بچه‌ها در نکنه همین الان بهشون دادم، اگه بندازن رو تصویر. من اینو داشتم چند روز پیش میدیدم جناب هادیان و کشیش هرمز و اکانت حالا توییتر سابق ایکس کنونی نوشته به خیابان بیاین آنچنان پذیرایی میشوند که مراد ویسی تا چندین سال جاویدنام خوانی ضبط کنند. قلبمان زخمی است و خشممان بی نهایت. این گوی و این میدان. این توسط حالا مزدور حکومت و البته پیج که رسمیه، تیک آبی داره و نوشته شده آیدیشم ایران میلیتری مدیا. اما جالبه که مردم‌ها علنا دارن تهدید میکنن جناب هادیان و کشیش هرمز که میگن اگه به خیابون بیای دفعه پیش 40,000 نفر کشتیم، این دفعه ما بالاتر از اونم میکشیم. درسته. و اینجا هستیم تا شما رو بکشیم. خب حالا کاری من به این تهدید ندارم، اما به پشت این که نگاه میکنیم، من سوالم ابتدا از شما شروع میکنم جناب هادیان و بعد از شما میخوام بدونم کشیش هرمز. وقتی نگاه میکنیم این خشم، این نفرت نسبت به هموطن خودت اصلا به کنار، ما میگیم مثلا هموطن رو بزن، به یک انسان دیگه با هر ملیتی میگه تو بیای میکشمت، من آمادم تو رو بکشم، به تجاوز کنم، قتل کنم، یا اگه هم نتونم بگیرمت اعدامت میکنم، جور دیگه در سکوت خبری میکشم، یا تو خیابون یا تو زندان. این نشأت از کجا میگیره؟ چون فردی نیستش، این اجتماعیه، یک بار نیست. ما بسیاری از مداحان حکومتی رو دیدیم، سران حکومتی، شخص حتی کسی که تو مدیا داره فعالیت میکنه، اصلا عنوان شغلی نداره توی حکومت، اما همچنان داره این شکلی مردم رو تهدید میکنه. این از کجا میادش؟ برادر 47 سال این جمهوری اسلامی این کار داره انجام میده. از اولین موقعی که اینا ایران خراب کردن این کارشون بود که از باور کن که اینا نه از فقط از مردم برشون میاد، یعنی اون شما که گفتین که قلبشون اصلا خرابه، این ریشش میاد از ریش اسلام. برای اینکه اینا میخوان بگن که نه این مثلا فقط IRGC هستش یا فقط کاری که اخیراً دارن میکنن. شما گفتین 40,000 50,000 60 هنوز نمیدونیم که شاید بیشتر باشه. تازه اینترنت باز کردن، تازه ما داریم یه سری ویدیو میبینیم که دارن از ایران میاد بیرون، ولی این ریشش از یعنی اون اسلام قلب کسی رو اونجوری آلوده میکنه، نه که یک آدم داره اسلام رو خراب میکنه. اسلام اینا رو اینجوری کردن و اونا هم که از اول اومده بودن در ایران، اینا که اصلا از اول خودشون از ایران نبودن، درسته، یه سری از عرب بودن، خود خمینی که از هند بود بک‌گراندش. مردم ایران الان واقعا زیر یک سیستمی هستن که 47 سال که زیر این سیستم بودن، یعنی زیر اسلام هستن، زیر اون روح اسلام هستن. درسته. و این چیزیه که دولت‌های در امریکا، در انگلیس، در فرانسه، در کانادا، در استرالیا نمیخوان اینا قبول بکنن. مردم نمیخوان قبول بکنن که این ریشش اسلامه. این یعنی اسلام رو اگه شما بذارین 100% کارش انجام بده اینجوری میشه. خیلی خوب اشاره کردید. من فکر میکنم مردم داخل ایران آگاهیشون خیلی بالاتره و به خاطر تجربه‌ای که ما داشتیم، حالا نه برای این 47 سال، حتی گذشته، ما الان 1200 سال از حالا نخواهیم از ابتدای اسلامو در نظر بگیریم که وارد ایران شده، چه اتفاقاتی افتاده، مردم غرب کمتر هستش و به این خواهم پرداخت با شما. دکتر هرمز شما نظرتون چیه؟ در واقع فکر میکنید این یک شخصیه، یک گروهک ایدئولوژی، یا نه برمیگرده اصلا به ریشه اسلام اونطوری که آقای هادیان فرمودن؟ برای من جوابش خیلی ساده است. یعنی این نوع سوالات رو
نباید با احساس فقط جواب بدی، با غیرت و تعصب و که مردم ایران بودن و تازه دارن میان بیرون. بله. اگر خیلی منطقی با مسئله روبرو کنی، اصلا بگو نه من مسیحی ام، نه من مسلمانم، من یه محققم، خدا رو باور ندارم، میخوام منطقی با این مسئله برخورد کنم. خب این سوال اینه که این رفتاری که جمهوری اسلامی میکنه و کرده آیا با اصل مطابقه یا نه؟ بعضیا میگن خب این اصل اسلام نیست، اینها اصل اسلام نیست. خب اصل اسلام چیه؟ اونی که تو میگی آیا اصل اسلام تو خود زندگی حضرت محمد دیده نمیشه؟ آیا در قرآن دیده نمیشه؟ آیا اصل مگر اون نیست؟ اینه که چه چیزی اصله، چه چیزی فرعه، چه چیزی درسته، چه چیزی غلطه. به عنوان مسلمان میری به کتاب که باورداری و به رهبری که اونو پیاده کرد. یعنی اگر مسلمانی رو میخوای تعریف کنی، اول قرآن رو باید بخونی، بعد زندگی حضرت محمد رو بذاری. این میشه اصل مسلمانی. دیگه بقیهش فکرها و دیگه تخیلات انسانیه. هیچ بحثم بکنیم به جایی نمیرسیم. شما میگید اسلام اینه، یکی دیگه میگه نه اسلام اینه، یا میگن اسلامو داره پیاده میکنه، بعضیا میگن نه اینا اسلامو پیاده نمیکنن، اینا به نام اسلام دارن ظلم میکنن. حالا جوابش چیه؟ آقا جوابش میریم به اصل، به زندگی محمد، به قرآن نگاه میکنیم که رفتار درست، مسلمون درست چیه. مسیحیت هم همینطور. بعضیا میگید این مسیحی ها بعضی این اینطوریه، این یکی اینطوریه، اون یکی اینطوریه. نه، با رفتار امروز انسان ها نمیشه این رو ارزیابی کرد. اگه میخوای مسیحیت رو بفهمی بعد بری به اصل. اصلش چیه؟ کتاب مقدس چی میگه و خود عیسی مسیح چطور زندگی کرد. پس عیسی مسیح رو اگر میخوای اگر محققی، من تشویقت میکنم فکرتو باز کن، تحقیق کن. عیسی مسیح رو، زندگیشو با محمد، حضرت محمد مقایسه کن. قرآن رو با کتاب مقدس مقایسه کن. منطقی، نه با تعصب احساسی، منطقی به یه نتیجه میرسی. و این کاری که من کردم، من میخواستم مسلمون باشم، هدف من این بود، ولی با اون نیت گفتم من میخوام بخونم. قرآن رو اول خوندم، میخواستم زندگیمو بدم، بعد از انقلاب بود، میخواستم زندگیمو بدم که اسلام رو خدمت کنم. ولی بعد گفتم که خب کتاب دیگرم میخونم، مقایسه میکنم. و در این مقایسه بود که فهمیدم کتاب مقدس با قرآن شب و روز فرق داره و زندگی محمد و عیسی مسیح شبانه روز فرق میکنه. بعد به یه دوراهی رسیدم. حالا کدومو باید انتخاب کنید؟ شما هم خودتون برای خودتون باید انتخاب. حالا من نسبت به صحبت هر دو شما عزیزان، شما گفتید ما نگاه میکنیم به گذشته. خب ما گذشته مسیحا رو هم نگاه کنیم. ما اینجا نیومدیم بگیم که مسیحا خوبن، اسلام اصلا نه. ما واقعیت رو داریم میگیم و خود مردم باید انتخاب کنن. همونطور که خود شما به شخصه انتخاب کردید، من کردم و که شما و تمام مسیحیان. خب مسیحیان تو گذشته ما دیدیم واقعیت، تو تاریخ داشتیم به یهودی‌ها خیلی ظلم کردن، جفا رسوندن. کلیسا بوده که سعی داشته حکومت رو در نظر بگیره، اما همیشه ما اینو عنوان کردیم که اون مشکل از افراد بوده، چون اون افراد پایبند به اصل نبودن. درسته. اما ما وقتی بیایم به گذشته اسلام نگاه کنیم، چنین چیزیه یا نه خلاف این هستش؟ درسته. یعنی اصلی که وجود داره. خب برادر دوباره برمیگردم اونی که برادر هرمز گفت 100% درسته. ما موقعی که به مسیحی، کسایی که در اسم مسیح کاری غلط انجام میدن، الان در امریکا میگه ما کشور مسیحی هستیم. خب ما نگاه میکنیم امریکا میگیم کجا کشور، یعنی در سوسایتی امریکا خیلی میگن ما مسیحی هستیم، ولی بعد زندگیشون نشونه نمیده به کتاب مقدس. ما اگه برگردیم به کتاب مقدس میبینیم که خب این زندگی مسیح بود، این یکی که دنبال مسیح هستش باید اینجوری زندگی کنه. در اسلام شما از اول، بعد از که محمد از مکه میره به یه شهری که یهود بود، یاثریب، و بعد خودش میگه که این کلامی که الله به من داده عوض شده و اونی که من آخر گرفتم بهتره از اونی که من اول گرفتم. این خودش گفته. درسته. یعنی این نشونه خود از اول اسلامه. در سال، اصلا شما فکر بکنید سالی که اسلام شروع شد، شروع نمی کنن از مکه.
اون 12 سالی که تو مکه بود، موقعی که رفت یاثرب و اونجا یا اونایی که یهود بودن یا بیرون کردن یا خود محمد اینا رو کشت. بله. از یعنی همونجوری که دکتر هرمز گفت، شما نگاه بکنین به زندگی عیسی مسیح و خود نشونه اونایی که قرآن رو بخونن، برای اینکه همونجوری که دکتر هرمز گفت منم در همون سیچویشن بودم. من تصمیم گرفتم موقعی که حدود 19 سالم بود که اگه من بعد مسلمان باشم یعنی باید 100% برم و دنبالش بکنم و شروع کنم با قرآن. بیشتر که من قرآن رو خودم خوندم بیشتر فهمیدم که مشکل هستش و این چجوری هستش که این کاراکتر خداوند هستش. این و از اونجا قلبم باز شد که موقعی که بعد من کتاب مقدس خوندم دیدم که همونجوری که دکتر هرمز بود، این اصلا کلن یکی روز یکی شبه، کلن فرق میکنه. و این الان در ایران اونایی که الان راجع به ایران حرف نمیزنن میخوان بگن که نه، برای اینکه اون چیزی که در ایران هستش اسلام نیستش، اونا اسلام رو خراب کردن. من میخوام به همینجا برسم. yes. دقیقاً چون دکتر هرمز گفت، حالا شما یه موضوعی گفتید که ایشون هم الان تایید کرد، گفت اصلش همینه. ما تو صحبت‌ها داریم دیگه، خود مسلمانای خارج از ایران میگن این اسلامی که آخوندا دارن اسلام واقعی نیست، اینا اسلام شیعه شون هم واقعی نیست، یه شاخه ای از شیعه‌ان که خودشون اصلا تأسیسش کردن، یه اسلام جدیده. اسلام اصل اسلامیه که توی عربستانه. خب من از شما سوالم اینه، ما اخبار داریم می‌بینیم بعد از ایران، حالا ما چینو که اصلا خبرشو نداریم، اون هیچی، چون اصلا خبر درز نمیکنه بیرون، اما بعد از ایران بیشترین آمار اعدام قطع عضو توی اتفاقا همین عربستانه. تو عربستان هنوز دارن با شمشیر سر میبرن و این قانونشون هستش. حالا به خاطر شرایط سیاسی و مبادلاتی که عربستان با دنیای غرب داره کمتر بهش میپردازن، واقعیت اینه دیگه. اما این یه چیزیه که یعنی اسلام این آخوندا خرابه، مشکل داره، کرم خوردهش، بقیه مسلمونا خوبن، اسلامی که تو عراق هست، اسلامی که تو عربستان هست، تو سوریه هست، لبنان هستش، اونا مسلمونای درستی هن. و این مسلمونایی که دارن، میخوام به این برسم سال بعدیم، وارد آمریکا میشن، اروپا میشن، کشورهای اروپایی تازه درک کردن که مسلمونا دارن باهاشون زندگی میکنن. بله. باز معیار رو بعد بدونی، اگه میخوای چیزی بسنجی باید معیار رو دیگه، میخوای چیزی اندازه‌گیری کنی باید با یه خطکشی یه متری اندازه‌گیری کنی که ببینی این میخوره یا نمیخوره. و این که آیا، خب سوال خیلی خوبیه، آیا اسلامی که در ایرانه اسلام حقیقیه یا اسلامی که در عربستانه؟ از کجا میفهمی؟ با غیرت فوش به هم دیگه میدیم که ثابت کنیم که نه این درسته، نه شما کافرید، شما باید برید جهنم. اونا سنی‌ها به شیعه‌ها میگن، شیعه‌ها به سنی‌ها میگن. آیا با همین غیرت با همدیگه رو بکشن؟ در ضمن بیشترین کشتار مسلمانان و وسیله مسلمانان داره انجام میشه که رو همین مسائلی که الان صحبت میکنم اختلاف نظر دارن. بعد کی باید بین اینا قاضی بشه؟ من، شما؟ نه، ما نداریم اون حقیقت رو که ما، یعنی بگم اون اعتبارش رو نداریم که بخوایم که نظر بدیم تو درست میگی تو غلط میگی. تنها راهش اینه که بدونی کدوم یکی با قرآن دارن رفتار میکنن، نزدیکتر به قرآن رفتار میکنن و نزدیکتر به رفتار حضرت محمد. حالا خمینی رو ما باور نداریم، کدوم به اصل بیشتر پایبنده. بله، کدوم بیشتر میخوره. پس اگر این معیاره، وقتی به عربستان سعودی امروز نگاه میکنیم میبینی از اسلام داره دور میشه. اسلام واقعی نیست، اتفاقا داره از اسلام واقعی دور میشه. یه جمله رو اون داعش وقتی که حمله میکردن و میکشتن، توی رهبرشون یک چالش از تمام دنیا کرد و اینو گفت ما داریم قرآن رو پیاده میکنیم، اگر اشتباه میکنیم یه آیه از قرآن به ما نشون بدید و به من ثابت کنید که ما طبق قرآن عمل نمیکنیم، ما دست برمیداریم. ما دقیقاً داریم طبق قرآن عمل میکنیم و کسی نبود که بگه که نه اینجا رو شما عمل نمیکنید. اتفاقاً دقیق مطابق قرآن داعش داشت عمل میکرد و کسی نتونست جوابشو بده. پس اینه که اسلام واقعی چیه؟ کدوم بیشتر به حضرت محمد و قرآن میخونه؟
اون چیزی که جمهوری اسلامی و اون چیزی که داعش و طالبان دارن پیاده میکنن نزدیکه. نمیگم کامله ولی نزدیکتره تا عربستان سعودی. مرسی. آمین. واقعا فکر میکنم ما مردم ایران، میگم الان هر ایرانی میتونه یک کتاب بنویسه در مورد اسلام شناسی. یعنی این تجربه شوربختانه تلخی که ما از اسلام داشتیم تو مملکتمون، ولی از این زاویه هم نگاه کنیم بهش. ما داریم از یک روحی، از یک دینی آزاد میشیم که گذشته 47 ساله نداره. 1000 ساله که این چتر اسلام رو کشور ما بوده. درسته ما یه سری آزادی‌های سیاسی رو داشتیم، شروع رشد اقتصادیمون قبل شورش 57 داشت رقم میخورد، اما اسلام بود. ما همچنان درگیر یک سری خرافات بودیم و الان وقتی به کوچه خیابونای ایران نگاه میکنیم، با مردم داخل ایران صحبت میکنیم، کمتر کسی رو میبینیم که اگه سودی نداره از حمایت از اسلام براش، منفعت شخصی رو نداره براش، دنبال نمیکنه اسلامو. حالا ما دیروز یه جایی با هم بودیم، در واقع اکران یه فیلمی بود، ما مصاحبه هم گرفتیم تو برنامه بعدی، در واقع متاسفانه نرسید به برنامه امروز بخوایم نشون بدیم، اما نشون خواهیم داد. یه گزارش رو میدیم، یه داکیومنتری بود که در واقع یک مصاحبه طوری بودش، یک برنامه 1 ساعته‌ای که به زبان انگلیسی برای آمریکایی‌ها بود، برای انگلیسی زبانا بود، که حالا ترجمه فارسیش میشه بزرگترین چالش آمریکا. و در مورد این بودش که ورود و گسترش اسلام در دنیای غرب، به خصوص آمریکا. و هر دوی شما عزیزان صحبتی رو داشتید، از تجربیاتتون داشتید میگفتید. من میخوام بپرسم که دکتر هادیان، شما کشیش هادیان عزیز، شما چی شد که اصلا فکر کردید الان وقتش هست که باید به مردم غرب، به خصوص به مردم آمریکا، هشدار داد نسبت به اسلام؟ خب ما نه نجات پرستیم، مسلمونا رو دوست داریم، بر طبق کتاب مقدس باید محبتشون کنیم، با اینا دشمنی نداریم، ما با روحی که پشتش هست مشکلمونه، نه خود فرد. اما چی شده که میخوایم جلوشو بگیریم؟ احساس خطر کردید اینو شما؟ این خطر در قلب من الان 20 ساله برای امریکا، تازه نیستش و خیلی سالایی که من الان دورور امریکا حرف میزنم راجع به این موضوع، راجع به خود داستان خودم که از اسلام آمدم بیرون 27 سال پیش. برادر، چند سال پیش یه جایی رسیده بودیم که اصلا خیلی کم مردم میخواستن اینا رو بشنون. باور نمیکردن که اسلام یک صدمه میخواد بزنه. اسلام فقط میاد در امریکا، اسلام میخواد اینجا بشه یک تیکه امریکا. یا رئیس جمهور اوباما که میگفت که اسلام از اول یک پارت امریکا بود، جزء امریکا بود از اول. کسی که اونو میگه نمیدونه داستان که از اول چی بود در امریکا و چه جنگی از اول اونا در دولت امریکا با ضد اونایی که در لیبیا، در باربری پایرتس، نمیدونم به فارسی چی میشه، ولی این موضوع الان یه جایی رسیده در دو سال اخیر که فکر میکنم که مردم امریکا دارن بیدار میشن و دارن میبینن که یه جایی رسیده که اسلام، اون اسلامی که مثلا میخوام بگن که نه ما فقط میخوایم بیایم با هم دیگه همکاری کنیم، با هم دیگه زندگی کنیم، دارن میبینن که اون اسلام دیگه نیستش. الان اسلام شهرهای در امریکا رو کلن کنترل داره میکنه، کلن دولتش رو دارن کنترل میکنن. در استیت تکساس که الان در 2 سال اخیر 50 تا مسجد درست کردن. بله. جمعیت الان در امریکا در مسلمان در نیویورک سیتی که بیشتر 1 میلیون، هیوستن بیشترش 80,000 نفر. این یه جایی رسیده که الان شده به امرجنسی. نمیتونیم فقط بشینیم اینجا بگیم که نه هیچ اشکال نداره، برای اینکه اسلام اصلی داره خودش نشون میده در امریکا. و فقط هم امریکا نیست، تو غرب ما اروپا رو داریم می‌بینیم. تظاهرات 16 می دیدیم انگلیسی‌ها چطور به خیابون اومدن. گفتن آقا ما نمیخوایم،
کشورمون، فرهنگمون، قوانینمون نمیخواد بر پایه شریعت درسته. باشه. یه حرفی شما تو این داکیومنتری دیروز زدید، من اصلا تا حالا به این دیدگاه نگاه نکردم، خیلی دوست داشتم. این که گفتید مسلمونا میان میگن، مثلا الان ممدانی که حالا شهردار نیویورک شده، میان میگن آقا قانون سقط جنین رو باید داشته باشیم، اصلا اجازه بدیم این قانون باشه. شما خودتون یه آمریکایی باید، یک مادر آمریکایی بتونه تصمیم بگیره بچه رو سقط کنه یا نکنه، این کار داشته باشه. اما وقتی به زندگی خودشون نگاه میکنیم، چون به قانون شریعت اعتقاد دارن، درسته. خودشون این کارو نمیکنن. و این عملا یه استراتژی خیلی، من این برداشت شما رو و تحلیلتون واقعا برام جالب بود و دوست داشتم، نبخوام حالا جلوتون بگم. این که اینا دارن میارن، فرهنگش هم میارن، خب به خصوص نسل جدیدتر، و این اتفاق داره میفته که تعداد اروپایی‌ها کمتر میشه، آمریکایی‌ها کمتر میشه، اون رشد جمعیت با سرعت کمتری میره جلو و خودشون گسترشش و رشد جمعیت بالاتر هستش و این تبدیل میشه که اون اقلیت تبدیل به اکثریت میشه. بلایی که سر کشور چون هر جایی اسلام بوده، مشکل اینه اجازه نداده دین و قوم دیگه‌ای با هم همزیستی داشته باشن، یعنی با هم توی مسالمت آمیز باشن. گفته نه، تو باید از من پیروی کنی، این حکم درسته. قرآنه. درسته. تو باید فردو به الله بیاری و کسی نیاد کافره، باید جهاد کنی. ولی این فقط این انجام میشه موقعی که میرسن به خونه خودشون. ببین در اسلام جوری که باز برمیگردیم، دکتر هرمز این حرف رو زد، باز برمیگردیم به خود محمد. اگه محمد میگه که من اول این کلامو گرفتم، بعدن این کلامو گرفتم، پس تو چجوری اینو میتونی با هم دیگه جور بکنی؟ جوری که این انجام میشه، این میگن که خونه پایینه، خونه جنگه، دار الحرب، خونه جنگه. این خونه اسلامه. یعنی در 2 تا خونه دارن زندگی میکنن تا یه جایی برسن که بتونن برسن به جای کنترل. در ایران چند درصد، دکتر هرمز شما خودتون میدونین، قبل از 79، قبل از انقلاب، چند درصد واقعا مسلمان بودن؟ من باور نمیکنم 10% مسلمان بودن. یعنی 98% میگفتن ما مسلمان هستیم، ولی چند درصد یعنی واقعا دنبال زندگی. حالا من که سنم قد نمیده، ولی از رو تصاویری که میبینیم پوشش مردم، اون تفریحاتی که داشتن که بر اساس قرآن نبوده. همین. پس الان چیزی که شد اینه که اسلام که اومد در ایران و ایران رو گرفت و شروع کرد که حالا ما باید با اسلام زندگی کنیم. در امریکا موقعی که اینا به جایی میرسن، به شهرهای در امریکا که کنترل دارن، کنترل آفیس دارن، در الان در امریکا در کانگرس چند تا مسلمان داریم. بله. شما گفتید نماینده ها هستن. خود ممدانی که در نیویورک سیتی، به اونجایی که میرسن قدرت سیاسی دارن میگه. سیاسی درسته. بعد بعضی میگن نه اون سیاسی اسلام نیستش. دوباره خود محمد سیاسی بود. خود محمد جنگ میکرد. بله. خود محمد گفتش که این باید قانون باشه. الان شما برید پاکستان، حالا بگیم ایران، الان شما برید پاکستان، اگه از مسیح بیای بیرون چیکار میکنن در پاکستان؟ یعنی برن به عنوان مسیح گردن اون. درسته، برای اینکه این درست اسلامه. درسته. آره. این کلام خود محمد گفته که اگه یکی از اسلام بیاد بیرون باید بکشی. بله. یعنی نه فقط پاکستان، نه فقط در افغانستان، نه فقط در ایران، در سوریه. ولی دکتر هرمز خیلی درست میگه الان کشورهایی که مثل عرب سعودی یا دوبای یا قطر یا این که اینا دنبال اسلام نمیرن، اینا دارن اسلام میان بیرون، ولی دنیا میگه اونا اصل مسلمان هستن. درسته. حالا من سوال آخرمو میخوام از شما اینجوری بپرسم. ببینید من دکتر هرمز داشتم نگاه میکردم تو کامنت ها، یه کامنت خیلی نظر منو جلب کرد. گفتش شما وقتی میاید در مورد ضدیت اسلام و این روحیه صحبت میکنیم، ما مسیحایی که تو ایران هستیم میخوایم بریم به مسلمونا بشارت بدیم، نمیتونیم. ببینید من چرا نفهمیدم؟ شخص منظورش اینه، میگه شما میاد اسلامو میکوبید. حالا ما که داریم واقعیت رو میگیم، خب
تقصیر ما که نیست. تو اسلام محمد گرفته باید بری بکشی، تجاوز کنی، این کارو کنی، اون کارو کنی به اسم خدا و به در واقع کام اسلام. درسته. این دست ما نیست، اما ما داریم اینا رو انجام میدیم. میگه وقتی شما اینو میکنید دارید یه فاصله بین ما با اینا میذارید که ما میخوایم بریم. میگه تو همون مسیحی هستی که ما رو کوبیدی، بشارت ما رو قبول نمیکنن. حالا این فرد که به کجا وصل بود، چه انگیزه‌ای داشت، من کاری ندارم، اما من خودم به عنوان یک جوان، من با کسی که اینجوری منو تهدید میکنه، توی تو دیدیم دیگه، میگه بیای تو خیابون میکشمت. درسته. اصلا کاری نداره من کیم، دینم چی، اصلا من مسلمونم، شیعه‌ام، برم تو خیابون بگم جمهوری اسلامی نمیخوام، منو کشته. من چطور با این فرد باید صحبت از خدا کنم، بشارت بگم و اصلا حکم خدا چیه؟ خدا از من چی میخواد؟ یعنی خدا از من میخواد من الان برم بگم بیا من میخوام در مورد مسیح و کتاب مقدس با تو صحبت کنم. این حکمت رو شما به عنوان یک کشیش میخوام به ما بدید. نکته خیلی خوبی رو گفتی. ما در شبکه اولا ما کوبیدن رو نداریم، حقیقت رو میگیم. بعضی احساس کوبیده شدن میکنن، چون همونطوری که گفتم خداوند ما رو خونده که به عنوان یک مسیحی مردم رو دوست داشته باشیم. خود من شهادت منو شنیدید. خداوند به من گفت وقتی برادرم رو کشتن، گفت از اینا متنفر نباشیان، نری انتقام بگیریان از اونایی که برادرتو کشتن، نه انتقام بگیر نه متنفر باش. گفتم بس چی کار کنم؟ گفت بعد دوستشون داشته باشی. این از روی محبت، یعنی من این سالایی که خدمت کردم انگیزه من محبت بوده. حالا در جواب سوال شما، مردم ایران توی طیف‌های مختلفی هستن. یه طیف بزرگی هستن که اصلا خودشون به اسلام فحش میدن دیگه. بخوای مثلا بیای تو بخوای براشون توضیح بدی نمیخواد بشنوه، اصلا خودتو بی‌اعتبار میکنی. بخوای راجع به اسلام صحبت کنی، خودشون میبینی این اکثریت الان به اونجا رسیدن که میگن ما دین نمیخوایم، هیچی نمیخوایم، خدا رو نمیخوایم، اسلام هم اینه و اینو، خودشون فحش میدن. اگه با او بخوای صحبت بکنی که راجع به اسلام صحبت میکنم، من بخوام صحبت کنم اصلا راجع به دین صحبت میکنم، دین زده هستن. من راجع به یک رابطه با یک نیروی ماورایی که اسمش خداست، نیرویی که حقیقیه، میتونی تجربهش کنی، میتونی تو زندگی داشته باشی. راجع به روح القدس که حقیقیه، میتونی تجربهش کنی. راجع به نجات، تبدیل که میتونی تجربهش کنی. راجع به شادی، آرامش درون که همین الان میتونی تجربه کنی. با اونا من اینطوری صحبت میکنم. دین و مذهب، جنگ دین و مذهب نیست، جنگ مرگ و زندگیه. تو مردی، بیا زنده شو، بیا آرامش داشته باش، شادی داشته باش. حالا مذهب رو کنار گذاشتی، خدا منبع شادی و آرامش هستش. بیا یه نگاهی بکن ببین. و کرده، عیسی مسیح این کار کرده. یعنی من وقتی با این افراد صحبت میکنم گارانتی میدم از طرف خودم، نه از طرف خدا. یعنی اینو میگم الان با شما هم من این ضمانت رو میدم. اگر خوب دقت کنید، اگر امروز الان به عیسی مسیح ایمان بیاری، الان نه آینده، الان زندگی عوض میشه. آمین. الان روح خدا رو میگیری در درونت. از کجا میفهمی گرفتی؟ یک محبت، یک آرامش، یک شادی ناگهانی تو زندگیت میاد. به شرط چاقو. اینا حرف نیست، اینا عمله. اینا چیزی که میتونی همین الان تجربه کنی. حالا با بعضی ها که متعصبن اینو نمیتونی بیای بگویی. با اونایی که متعصبن کوبیدن رو من به کار نمیبرم. میشه وقتی میکوبی خب دفاع میکنن. یه تعدادی هستن که بعد جواب سوالاتشون رو بدید راجع به اسلام. ولی عیسی مسیح کتاب مقدس یه چیز رو میگه من به کار میبرم، میگه محبت کامل ترس رو بیرون میکنه، مثل روح شریر بیرون میکنه. مسلمانای واقعی، یعنی مسلمانای متعصب تنها راهش عشق و محبت ما مسیحیانه. بحث به جایی نمیرسه، کوبیدن به جایی نمیرسه. باید ببینن ما مسیحیان آرامش داریم، شادی داریم، محبت داریم، ببینن تو زندگیمون و اینو میخوایم و اونها رو دوست داریم. این قدرتی که در محبته برای افراد متعصب اسلامی بزرگترین حرب است. من کوبیدن. میشه یه دیدگاه شخصی بگم؟ منو اصلاح کنید هر دوی شما اگه اشتباه دارم میگم، اما میخوام از این تریبون استفاده کنم. اوکی، من اینا رو کامل درک میکنم، باهاش موافقم و ازش پیروی هم میکنم. اما یه سال مگه بشارت همه ایران وظیفه منه؟ این از غرور من بعضی وقتا نمیاد که من، چون واقعا خودم رو داشتم بررسی، من میخوام همه رو بشارت، میخوام همه رو عوض کنم. خب این مگه کار خدا نیست؟ روح القدس. دقیقاً. منم نمیتونم. من نمیتونم کسی رو مسیحی کنم، من نمیتونم کسی رو عوض کنم. ما میگیم بشارت، حالا یه کلمه هم داریم میگیم فشارت. به زور میخوایم شخص رو مسیحی کنیم.
نه این یه اشتباهی هم هست بین ما مسیحا، تعصبی میشیم دیگه واقعا. اینو باید حواسمون باشه، یه مرزی بین این هست. یه زمانهایی وظیفه من در مقابل اون فرد روبرو اینه براش تو دعا روزه برم، براش دعا کنم، روزه بگیرم و هر چقدر فشار بیشتری بیارم اون از اون ور در واقع دفاع بیشتری رو میکنه. اجازه بدم ملاقاتو که شما گفت به شرط چاقو، منظور همینه دیگه. ما اگه ایمان و اطمینان داریم که داریم، خداوند براش معجزه میکنیم، اونو بسپاریم تو قلب خدا، بسپاریمش تو دستان خدا، هلش بدیم به سمت خدا. بهش گفتی دفاع کرد، اوکی، سهم تو الان اینه که براش دعا کنی، براش روزه بگیری، با رفتارت نشون بدی، نه اینکه ادامه بدی که تا بخواد بهت آسیب برسونه، نه اینکه حتی اگه در بازی هم هست انقدر ما میخوایم پافشاری کنیم اون درا هم میبندیم، بدتر میشه، نتیجه عکس میگیریم. مرسی، ممنونم از هر دوی شما. با ما هستید، لطفاً با منو ترک نکنید، تو استودیو تنها نذارید. ما میخوایم بریم یه ویدیو ببینیم، من نمیخوام قبلش صحبت کنم، بریم ویدیو رو نگاه کنیم و یه داستانی رو بشنویم، برمیگردیم. فرزند ایران، جان فدای وطن، کیان پور سفر دلشاد، 27 ساله، زیبا و رعنا، جوانی از شهر بندر انزلی، در 19 دی ماه توسط مزدوران جمهوری اسلامی مورد اصابت گلوله قرار گرفت. بعد از 12 روز جنگیدن برای بازگشت به زندگی در اول بهمن ماه جاویدنام شد. در سکوتی که بعد از رفتن یک انسانی عزیز باقی میماند، واژه ها هم گاهی زانو میزنند. در روایت خانواده و دوستانش انسانی بود سرشار از زندگی، کسی که لبخندش بوی دریا میداد و نگاهش به افقهای دور پر از رویاهای ناتمام بود. او عاشق طبیعت و کوهنوردی بود، عاشق سنگ و صخره بود. پناهگاه نفس کشیدن او در طبیعت بود، جایی برای شنیدن صدای خودش در هیاهوی جهانی شلوغ. عاشق موتور سواری بود. جاده برایش در کنار عشقش نادیا فقط یک مسیر نبود، یک رویا بود که زیر چرخها باز می شد. آخرین امیدهایشان هم در همان مسیرهای ساده نفس می کشید، جایی که عشقشان معنایی تازه تر پیدا می کرد. می گویند دلش با صحرا و طبیعت آرام می گرفت، با باد حرف می زد، پر از محبت و عشق بود به طبیعت زیبا. او عاشق اسب سواری بود. مهربانیش ساده نبود، عمیق بود، از آن جنس محبت هایی که بی صدا در جان و قلب آدم می نشینند و ریشه می دواند. وفاداریش به عشق بچگیش نادیا قصه‌ای بود از پیوند دو دل که جهان را کوچکتر از فاصله دستهایشان می‌کرد.
آنها عشق بچگی هم بودند. این گونه که یک عشق قدیمی، یک همراهی صادقانه، یک زندگی ساده اما پرنور در سکوتی سنگین ناتمام ماند. اما اکنون تنها چیزی که مانده جای خالی اوست. 12 روز مبارزه با درد و زخم میان مرگ و زندگی. امیدی که هر لحظه میان بودن و نبودن در نوسان بود. چشمهای منتظر نادیا، مادر و خانواده. در نهایت خاموشیش که برای خانوادهش چیزی جز ویرانی نداشت. مادرش حالا با لباس سیاه، انگار که هر تار آن لباس یک تکه از جان و روح و قلبش به سوگ نشسته است. نادیا با خاطراتی که دیگر پاسخ نمیگیرد میان عشق و دلتنگی سرگردان و پریشان و گریان مانده است. خانه‌ای که روزی پر از صدای عشق و خنده و محبت بود، حالا در سکوتی سنگین نفس میکشد. دوستانش از خاطره های او چیزی جز بغض در گلو ندارند. نام او در دل کسانی است که دوستش داشتند. حالا او به شمعی تبدیل شده که با هر یادآوری آرامتر می سوزد، اما خاموش نمی شود یادش. او رفت، اما در روایت عشق، در حافظه طبیعت و در قلب تمامی کسانی که او را عاشقانه دوست داشتند هنوز ادامه دارد. نه با صدا، بلکه با حضوری خاموش اما ماندگار. روحت شاد، یادت جاوید کیان عزیز. همیشه در قلب تمام مردم ایران یاد و نامت پایدار خواهد ماند. روح شاد، نامش جاویدان و یادش گرامی. کیان، و واقعا کیان که به زبان ترکی عزیز میشه، جان میشه، کیان ایران ما بود. جمهوری اسلامی جسمش رو از ما گرفت، اما اون رویا و هدفی که داشت جوانه زد در قلب تک تک ایرانیان. توی این قسمت از برنامه من مهمان بسیار عزیزی رو دارم، شایان ترابی عزیز. خیلی خوشحالم شایان جان که با ما همراه هستی. من یه معرفی بکنم. خیلی موقع‌ها کشورموز همیشه عنوان میکنن قدرت مدیا از هر قدرتی بیشتر هستش و توی این چند وقت اخیر با فعالیتایی که شما داشتی توی سوشال مدیا، به خصوص توی اینستاگرام که بسیار دیده شد و فعالیتات بسیار مورد پسند مردم بوده که دیده شده، لذت بردن، چون صحبتی که کردی، حرفی که زدی، حرف دل مردم بوده و با اونها بودی. پیج رسمی در واقع ارتش اسرائیل بوده، اسرائیل به فارسی بوده که فعالیت‌های شما رو کاور کرده و ویدیوهای شما هم خب توی ایران اینترنشنال شبکه‌های خبری دیگه هم پخش شده. خیلی خوش آمده هستی به برنامه وطن. صدای وصل الان بفهم. عرض سلام و ادب دارم خدمت شما و بینندگان محترم شبکه 7. به طور خلاصه بگم چیزی که من گفتم درد دل مردم بود و احساس میکنم هر وقت که ما از مردم حرف بزنیم قطعا دیده میشیم. این من نبودم که دیده شدم، واقعا اون درد و دل مردم رو توی سوشیال مدیا آوردم و بیان کردم. زنده باشی. اینجا دیگه واقعا مشخص هستش فعالیت‌های ما هر کدوم، حالا به هر قدرتی که داریم، هر نوعی که میتونیم انجام بدیم و تو از اون پلتفرمی که داری به خوبی استفاده کردی، از اون تریبونی که داری و این باعث افتخار همه ما است. به خصوص این که وقتی ما نگاه میکنیم تو بایو اینستاگرام شما یک صلیب قشنگی است و یک در واقع جوان مسیحی که خودشو جدا ندونسته از اتفاقات این روزها. ولی سوال اولی که شایان میخواستم ازت بپرسم، خب ما فضایی سوشال مدیا ایران خیلی تغییر کرده نسبت به 5 سال پیش، 4 سال پیش، اصلا به قبل 18 و 19 دی به بعدش خب واقعا تغییر کرده و میبینیم خشم مردم بیشتر شده، ناامیدی بیشتر شده، بحث‌های سیاسی بیشتر شده بین جناها. اما دوست دارم از شما که به عنوان یک نماینده یک نسل جوان و با مردم بیشتر در ارتباط هستی تو سوشال مدیا، اصلا چه تحلیلی داری؟ حال و هوا رو چه شکلی میبینی؟
عرضم به حضورت که علی جان واقعا فضای کاملا متشنجیه و جبهه‌های سیاسی حالا بعضی وقتا با هم دعوا میکنن، ولی به نظر من جمهوری اسلامی از یک چیزی میترسه و اون اتحاد بین مردمه. و من هر کسی که به من پیام میده که حالا موافق شاهزاده مخالف شاهزاده، من بهش میگم ما الان باید نظرهای سیاسیمون رو بذاریم کنار. مثل اینکه الان خونه ما ایران اشغال شده، داره آتیش میگیره و الان من دارم قبل از اینکه آتیش رو خاموش کنم به فکر اینم خب حالا دیزاین این خونه رو چه کار کنم. ولی قبل از این به نظر من چیزی که باید فکر کنیم اینه که اتحاد داشته باشیم. شما نگاه کنید الان قبل از دیما مردم شاید خیلی اعتراض میکردن، یکی برای حجاب میرفت، یکی برای اقتصاد میرفت، ولی واقعا مردمی که در دیماه رفتن توی خیابون رفتن تا انقلاب کنن و سرنگون کنن جمهوری اسلامی. و من فکر میکنم بزرگترین ترسشون از همین اتحاد مردم بود. و من صحبتی که اینجا میخوام ارائه بدم اینه که فارغ از هر جبهه سیاسی الان باید زیر یک پرچم به رهبری یک نفر و اتحاد داشته باشیم. من این حرفت کامل قبول دارم. ما وقتی قبل دیما نگاه می‌کنیم من قشنگ یادم مثلا می‌دیم روزای دوشنبه بازنشسته‌های مخابرات میان بیرون، روزای سه شنبه معلمین میان، بعد هر قشری میومدش، بعد من گفتم خدایا خب این همه معترض چرا همه با هم نمیان؟ و به فراخوان شاهزاده همه اومدن، اون قتل عام صورت گرفت و ما دیدیم بعد از اون 40 روز مردم جوری که حکومت به خیال خودش بود با اون کشتار عظیمی، دریای خونی که تو کوچه های ایران راه انداخت، مردم رو سرکوب کرده. اما دیدیم که اینطور نبوده و مردم بعد از 40 روز از دانشگاه شروع شد که اومدن دوباره در دانشگاه ها پرچم شیر و خورشیده گرفتن. حالا سوالی که میخوام ازت بپرسم اینه که خب ببین الان روایت های رسمی دیگه از تلویزیون و رسانه رسمی که نمیاد، اون که دروغ میگه واقعیتش جمهوری اسلامی، از اینستاگرام، از یوتیوب، حالا از اکس همون توییتر سابق هستش، کلا سوشال مدیا. من میخوام ازت اینو بپرسم، آیا تونسته جمهوری اسلامی سوشال مدیا رو، چون جمهوری اسلامی میگه هر جا من هستم متعلق به منه، یعنی بدن تو، ایدئولوژی تو، فکر تو، نحوه اصلا چیدمان خونت، به چه بیرون چه داخل، همه چی متعلق به منه، من باید نظر بدم توش. آیا سوشال مدیا رو تونسته برای خودش بکنه یا نه از انحصار جمهوری اسلامی خارج شده به نظر تو؟ من فکر میکنم 99% از انحصار جمهوری اسلامی در اومده سوشیال مدیا و این رو هم با مدرک میگم به خاطر حالا تهدیدهایی که به قدر خود من شدن و تهدیدهایی که دوستانم شدن که در فضای مجازی فعالیت میکنن، به نوعی میخوان صداهای ما رو خفه کنند. و همونطوری که گفتی علی جان، اینا به همه چیز آدم کار دارن، به اینکه چی میگی، طرز تفکرت چیه. و تمام تلاش ما اینه که صدای مردممون باشیم و فکر میکنم که جمهوری اسلامی از این میترسه و به هر نحوی که شده آدم میفرسته که ترور کنن کسایی که دارن مخالف جمهوری اسلامی صحبت میکنن. به حدی ترسیده و باز برمیگردون به صحبت اولیه خودمون، به نظر من این اتحاد مردم در فضای مجازی و در فضای واقعی که مردم رفتن توی خیابون، جمهوری اسلامی ترسیده و من فکر میکنم اتحاد ما، تازه ما ایرانی‌ها داریم خودمون رو پیدا میکنیم که چقدر وقتی اتحاد داریم قشنگیم، چقدر میتونیم به مردم دنیا بگیم ما اتحاد داریم. الان وقتی سیاستمدارهای دنیا رو ببینی همه از اتحاد مردم ایران در خارج از کشور صحبت میکنن. ببین من حالا حتی از لحاظ فرهنگ سازی، من وقتی اعتراضات میرفتم خود ما مردم بعد از اعتراضات آشغالایی که تو خیابون بود و جمع میکردیم. نه فقط خارج از کشورها این رو دیدن بلکه تمام سیاستمدارهای دنیا دیدن. این قشنگ نشون میده فرهنگ ایرانی رو و اون نتیجه اتحاد. شاید برای سالها میترسیدن اصلا آقا اینا اگه اتحاد داشته باشن به ضد ما نباشن، نخوان برای ما به جای اینکه منفعت داشته باشن. خب به هر حال یه سیاستمدارم دنبال سهم‌خواهی کشور خودش، ملت خودش هست و نکته خوبی اشاره کردی. حالا خب تو خودت هم گفتی تو تجمعات حضور پیدا کردی و چیزی که واسه ما الان داره جلب توجه میکنه اینه که نسل جوان
نسلی که اصلا ندیده، مثل من، مثل خود شما، سن ما قد نمیده، نمیدونیم زمان پهلوی چه چیزی، فقط شنیدیم از پدر بزرگام و مادر بزرگامون و دیدیم تصاویر آزادی بوده، رشد اقتصادی بوده. قطعا یه سری مشکلات هم بوده، مگه میشه حکومت و سیاستی ایراداتی رو نداشته باشه؟ اما در حال رشد بودیم ما. و نسل جدید، خود شاهزاده میگه نسل ویکتوری ما، نسل وی ما، یه اتحاد، یه رابطه‌ای شکل گرفته بین نسلی با فردی که از پدرش صحبت میشه و از خودش صحبت. دلیلش رو تو چی میدونی؟ یعنی تجزیه تحلیل اینه که چرا چیزی رو که ندیدن خواهان اون هستن و چرا اینقدر به خصوص نسل جدید بیشتر از شاهزاده دارن حمایت میکنن. درسته. یک مثالی هست علی جان، میگه که هر کس که تاریخ رو ندونه محکوم به تکراره. ما درسته ندیدیم ولی خیلی چیزها شنیدیم و خیلی فیلماش هم هنوز هست. ببینید من وقتی توی این تجمع میرم بیشتر از هر چیز اتحاد مردم و عشق و علاقهشون به شاه ایران رضا پهلوی رو میبینم و بعضیا فکر میکنن که علاقه مردم ایران و خارج از کشور نشین ها فقط به شخصیت ایشونه. اما وقتی ما میگیم پهلوی، منظورمون فقط یک فرد نیست، بلکه اون کارهایی که خاندان پهلوی برای ایران انجام دادن. به نظر شخص من که در فضای مجازی فعال هستم، پهلوی فقط یک اسم نیست، پهلوی یک تفکره. پهلوی ریل‌های قطاریه که سر تا سر ایران کشیده شده. پهلوی تغذیه رایگان بچه‌ها بود. پهلوی اقتصاد خوب مردم بود. پهلوی پرواز مستقیم نیویورک به تهران بود. پهلوی خیلی چیزها بود که جمهوری اسلامی از ما گرفت و مردم ما امروز بزرگترین اتحاد ما اینه که ما از ترس گذر کردیم و اتحادی بین ما ایجاد شده و به نظر من هیچ حکومت و هیچ دولتی در دنیا نمیتونه جلوی اتحاد مردم ایران وایسته. آمین، قطعا همینطوره. خیلی فکر می‌کنم قشنگ توضیح دادی چیزهایی که ما داشتیم و الان نداریم، چیزهایی که آرزو و رویای ما الان در واقع هست، اما اینا داشته های ما بوده، گذشته ما بوده و جمهوری اسلامی از ما گرفته و پهلوی اینو برای ما فراهم کرده. و خود شاهزاده هم بارها گفته ما نوع حکومت، نحوه اداره مملکت بعد از فردای در واقع انتخابات آزاد خواهد بود. الان بحث اینه که بابا دشمن داریم، چطور این دشمن رو شکست بدیم و همه میتونیم زیر یک اسم واحد، یک نام واحد، یک پرچم شیر و خورشید قشنگی که داریم در واقع گرد هم بیایم این اتحاد رو حفظ کنیم و بعد از اون میتونیم دعوای سیاسی رو داشته باشیم. و خوبه، نیاز هستش اصلا متفاوت باشه، افرادی که مخالف پهلوی هستن، افرادی که مخالف سلطنت هستن و حالا جمهوری خواه هستن، جور دیگه هستن، اما الان هدفمون هممون یک چیزه. شاید میخوام ازت جلوی دوربین یه قولم بگیرم، یه برنامه ما با هم داشته باشیم هفته‌های آینده، چون سوشال مدیا و قدرت مدیا موضوعیه که توی یک تایم کوتاه واقعا خالی از لطفه بخوایم بهش بپردازیم. با همدیگه یک برنامه داشته باشیم و در مورد سوشال مدیا و اینکه چطور میتونیم مثمر ثمرتر باشیم. من نوعی، حالا شاید 200 نفر منو ببینن، نکاتی که گفته بشه توی واتساپ، توی تلگرام، توی اینستاگرام، چون هر کدوم اینا فعالیت‌ها متفاوته، که بتونیم ثمره بیشتری ازش داشته باشیم، به اون تو برنامه بپردازیم. این قولو ازت میخوام بگیرم جلو دوربین. حتما. عزیز دلی، مرسی شایان جان، ممنونم بابت تمام فعالیتایی که انجام میدی. امیدوارم در دستان خداوند خودت و خانوادت در امنیت باشید. این تهدیدات ما هفته پیش هم داشتیم که برادر سیروس عزیز توی اتلانتا در واقع بهشون حمله شده بود و میدونیم جمهوری اسلامی از سر استیصال، از سر ترسش، همونطور که گفتی داره تهدید رو بیشتر میکنه، سعی میکنه صدای به خصوص کسانی که یک حالا پلتفرمی رو دارن، یک فضای، یک رسانه‌ای رو دارن ببنده با این کار، اما میدونیم جواب نداده، مثل تمام تصمیماتی که توی این 47 سال گرفته. مرسی شایان. مرسی، ممنون. زنده باشید. بله، کشیش هرمز عزیز و کشیش هادیان عزیز، صحبت پایانی شما کشیش هرمز اگه با مردم دارید. شما راجع به مدیا صحبت کردید عزیز ما، چقدر عالی شایان عزیز صحبت کرد و یه همکاری با هم داشته باشیم، خدمتشو بیشتر معرفی کنیم و با هم دیگه از مدیا استفاده کنیم برای تبدیل ایران.
برنامه‌هاشو ریختیم. ریختی؟ آره خب، جلو پس دوربین آفرین نخواستیم داری. بگیم آره ولی اول میکنی بعد به من میگه. اوکی آفرین داری، آفرین. خیلی خوشحالم. ولی توی میدیا یه کارهایی هم داریم انجام میدیم. شما یک سری تعالیم رو، یک ویدیوهای تعلیمی رو دارید ترجمه میکنید و این ویدیوها نشون میده، به همه یاد میده، به همه شما که یه گوشی دارید چجوری از طریق گوشی ویدیوهای حرفه‌ای اینا همه آدم بگیره همه میتونن. بله. ویدیوهای حرفه‌ای خبری تهیه کنید و ما در شبکه 7 اون رو پخش خواهیم کرد. میتونه خبر باشه، میتونه شهادت‌ها باشه، میتونه شعر باشه، هر چیزی ولی هنری تهیه کنید و ما پخش خواهیم کرد. پس خدمت میدیا رو می‌خوایم در اختیار شما بگذاریم. و کشیش هادیان عزیز، صحبت پایانی شما با مخاطبین، با مردم. و میدونم مردم بسیار زیادی مخاطبین ما داخل ایران هستن این برنامه رو میبینن و خب به هر حال تریبونی هستش، صحبتی دارید با عزیزان داخل ایران. دوربین 3 دوربین شما هستش. اولا من میخوام بگم که ما برای مردم ایران در دعا هستیم، برای اینکه میدونم، یعنی واقعا نمیدونیم که سختی که دارن میکشن الان، ولی اونجوری که شایان جان گفت، جوونا که در ایران هستن در اون موقعی که رضا پهلوی یا شاه اونجا بود زندگی هنوز بیدار هنوز نبودن هنوز، ولی الان این داستانا رو میدونن که ایران چی بود و ما داریم دعا میکنیم که خداوند ایران رو دوباره باز بکنه و دوباره به مردم امید داشته باشن. ما میگیم برای آزادی، ولی میدونیم که بهترین آزادی در مسیحه. یعنی این دعای من هستش، میدونم، یعنی میخوایم ایران باز بشه، میخوایم ایران برگرده به اون جایی که بود، اون جایی که الان ما شنیدیم، ولی باید ما دعا بکنیم، باید خداوند این کار رو کمک بکنه و انجام بده، هم به مردم در ایران و هم به اونایی که در بیرون کشور هستیم. و دعا میکنم که اونایی که مسیحی هستن برای ایران دعا بکنن، برای مردم ایران دعا بکنن، برای کلیسا در ایران دعا بکنن و بدونن که این وقت خیلی مهمیه الان و واقعا قلب من سنگینه الان برای ایران، برای کشور ما. و من میدونم که اون چیزی که در ایران الان داره پیش میاد یک خیلی سنگینی، یعنی یه افکتی داره در تمام دنیا. این فقط ایران نیستش. اینه که خواهش میکنم امید از دست ندین در ایران و بدونین که خداوند داره چشمش رو شما هستش و خداوند اصلی ما باید صدا بکنیم، اون عیسی مسیحه. بله، یادمان باشد من به اندازه بلندایی هم در این خاک سهم دارم، چه بمانم چه نمانم. و یادمان باشد گریه ممنوع، اشک ممنوع، بغضی تازه ممنوع و سر خم شده هم ممنوع. قربون چشاتون بشم که امشب ما رو نگاه کردید. تا فردا شب، خدا نگهدار.